همچنین مراکز بازآموزی فعال و پرتحرکی تأسیس شد که با استقبال فراوان کارگران ما مواجه گشت، چرا که طبق قانون کار ایران هر کارگر حق داشت تا بالاترین سطوح تخصص، تحصیلات تخصصی و مهارت فنی خود را در این مراکز تکمیل کند. بالاخره باید گفت که همکاری اتحادیه‌های کارگری و سازمان‌های کارفرمایان با یکدیگر و با دولت همواره در سطحی رضایت بخش بود. بالاخره باید گفت که همکاری اتحادیه‌های کارگری و سازمان‌های کارفرمایان با یکدیگر و با دولت همواره در سطح رضایت بخشی بود، چرا که همیشه منافع عالی و نهایی اقتصاد کشور و کارگران ایرانی را مد نظر داشتند. مشارکت کارگران در مالکیت واحدهای صنعتی. در زمینه مشارکت کار و سرمایه با آنچه فوقاً گذشت اکتفا نکردیم. برای من مشارکت کارگران در سود خالص واحدهای صنعتی سرآغازی بیش نبود و می‌خواستم که به تدریج کارگران ایرانی در مالکیت واحدهای صنعتی شریک و سهیم باشند تا هر نوع دوگانگی و تضاد میان عوامل اصلی تولید از میان برداشته شود. در تابستان 1354 اصل 13 انقلاب در زمینه گسترش واحدهای صنعتی به تصویب رسید. در تابستان 1354 اصل 13 انقلاب در زمینه گسترش واحدهای صنعتی به تصویب رسید. واحدهای بزرگ صنعتی که حداقل 50 سال از تأسیس آنها می‌گذشت مکلف شدند وضع خود را به شرکت‌های سهامی عام تبدیل و تا معادل 49% از سهام خود را در درجه اول به کارگران و کارمندان همان واحد و در مرحله بعد به عامه مردم بفروشند. واحدهای صنعتی بخش عمومی نیز متعهد شدند تا 99% سهام خود را به معرض فروش بگذارند تا به این ترتیب مالکیت واحدهای تولیدی و صنعتی هرچه بیشتر عمومیت یابد و همگان در بسط و توسعه اقتصاد ملی شریک و سهیم شوند. تصویب این اصل یکی از مبانی دموکراسی اقتصادی در ایران بود و نقطه عطفی در تحول اجتماعی و سیاسی جامعه ما محسوب می‌شد، زیرا که میبایست همبستگی و اشتراک منافع گروه‌های عمده صنعتی را در راهبری اقتصاد صنعتی و پیشرفت و توسعه ایران به مرحله تحقق رساند و همچنین از پیدایش انحصارهای بزرگ و کارفرمایانی به صورت فئودال‌های دیروز جلوگیری کند. اعلام و تصویب این اصل ابتدا با تعجب و انتقاد و حتی مخالفت بسیار مواجه شد، اما پس از 1 سال خود کارفرمایان متوجه شدند که روابط صنعتی و بازده کار بهبود یافته و در نتیجه سود بیشتری هم نصیب خود آنها خواهد شد. آشوبگران وابسته به حزب توده و عوامل ارتجاع بیش از همه با این اصل مخالف بودند، زیرا که مشارکت کارگران در مالکیت واحدهای صنعتی و رفع تضادهای طبقاتی آنان را خلع سلاح می‌کرد و بهترین بهانه تخریب و براندازی را از آنان سلب می‌نمود. آنها شکست این تجربه را الزامی و غیر قابل اجتناب می‌دانستند و از عدم تحقق پیش‌بینی‌های خود سخت دل‌آزرده و عصبی شدند. چرا؟ پاسخ به این سوال دشوار نیست. قرار بود سهام بیشتر واحدهای صنعتی بخش دولتی، البته به استثنای صنایع اساسی و کلیدی چون نفت و گاز و پتروشیمی و راه آهن و اسلحه و برق و فولاد، در پاییز 1357 به معرض فروش گذاشته شود. در همین اوان بود که در تهران و مشهد و اصفهان و تبریز و قم اغتشاشات و تظاهرات خشونت‌آمیز همراه با قتل و غارت و آتش‌سوزی به وقوع پیوست و شهرهای ما را به خون و آتش کشید. همین حوادث بود که سرانجام به تغییراتی منتهی شد که مطبوعات بین المللی آن را هرج و مرج پایان ناپذیر و کلاف سردرگم نام گذاردند. قبل از این تاریخ 153 واحد بزرگ صنعتی که به خانواده‌ها و یا گروه‌های معدودی از سهامداران تعلق داشت، سهام خود را در معرض فروش گذاشته و 163,000 تن از کارگران آنها این سهام را خریداری کرده بودند. کار فروش سهام 320 واحد بزرگ صنعتی دیگر با سرمایه‌ای معادل 170 میلیارد ریال نیز در دست اجرا و انجام بود.
در قالب موارد خرید سهام به وسیله کارگران از طریق اعطای وام‌های خاص تسهیل شد و شورایی به نام نظارت بر گسترش مالکیت واحدهای صنعتی بر این مهم نظارت داشت. وام‌های پرداختی میبایست در مدت 10 سال از محل سود سهام خریداری شده مستهلک شود. در خاتمه بد نیست به ذکر چند رقم بپردازم. در 15 سال پیش حداقل دستمزد یک کارگر ساده معادل 2000 ریال در ماه بود. در سال 1978 حداقل دستمزد یک کارگر ساده معادل 10,000 ریال در ماه بود که میباید تقریباً 20% هم بابت حق مشارکت در سود خالص واحدهای صنعتی به آن اضافه کرد. کارگران در قالب موارد از خانه‌های ارزان قیمت، غذای ارزان قیمت در کارگاه و امکان خرید 5 کالای اساسی یعنی نان، گوشت، قند، برنج و روغن به قیمت‌های ارزان و تثبیت شده بهره‌مند بودند. بسیاری از فروشگاه‌های کارگری طبق گزارش‌هایی که به من رسیده طی آشوب‌ها و اغتشاشات سال گذشته به آتش کشیده شده و نابود گردیدند. بالاخره باید گفت که فرزندان و کودکان این کارگران می توانستند از آموزش رایگان در همه مقاطع تحصیلی استفاده کنند. در سال 1354 به هنگام بازدید از کارخانه قند قوچان یکی از کارگرها در پاسخ سؤال من از وضع زندگیشان گفت که نزدیک به 80% کارگران دارای وسیله نقلیه شخصی هستند و نیمی از آنان از خدمه خانگی استفاده می کنند. چنین بود و چنین است پاسخ من به تاریخ درباره توسعه اقتصادی، اجتماعی و رفاه کارگران و کشاورزان. فصل 5. انقلاب در دستگاه قضاوت. گفتند که دستگاه قضاوت در ایران گهگاه تحت تأثیر و نفوذ ارباب قدرت و ثروت و غیر عادلانه بوده است. شاید چنین باشد، اما من شخصاً جز رضایت و خوشنودی از حاصل کار خانه‌های انصاف که بر اثر انقلاب شاه و ملت ایجاد شد در مردم ندیدم. پدرم دستگاه قضایی ایران را به کلی نوسازی کرد و قوانین مدنی، جزایی و تجاری جدیدی با الهام از قوانین اروپا به خصوص فرانسوی به تصویب رساند. از آن پس دستگاه قضایی ایران از مداخلات و نفوذ روحانیون به دور ماند و به اصطلاح غیر مذهبی گردید. ولی البته دستگاه جدید قضایی کشور چنان باید و شاید نبود. شبکه آن در سراسر کشور گسترش نداشت و مخصوصاً روستانشینان از آن بی بهره بودند. هزینه‌های قضایی سنگین بود و ساکنان روستاها که غالباً از نعمت سواد محروم و فاقد توانایی مالی کافی بودند، نمی توانستند در مقابل دستگاه دادگستری از حقوق خود به طور شایسته دفاع نمایند. مسائل روستانشینان غالباً بسیار ساده و بیشتر به حصه زمین آنان و اختلافاتشان با همسایگان بر سر تعیین حدود اراضی، استفاده از حق آب و یا مالکیت دامها بود. در مورد این دعاوی کوچک میبایست به دادگستری شهرها مراجعه کنند، از خدمات وکلای دادگستری استفاده و مراحل مختلف قضایی را طی نمایند. مراجعه به دیوان عالی کشور در مرحله تمیز مستلزم آمد و رفت به پایتخت کشور بود. همه این دشواری‌ها باعث می‌شد که روستاییان به جای مراجعه به دادگستری با آن همه هزینه رفت و آمد و انتظار در بسیاری از موارد مسائل فیما بین خود را با نیرنگ و خشونت حل نمایند و در نتیجه پرونده‌های متعدد اختلافات محلی بر سر زمین و دام به وجود آمده بیشتر وقت و نیروی ژاندارمری و مراجع دولتی و قضایی را به خود اختصاص داده بود. یک جنبه مسئله این بود و جنبه دیگر آن که روستاییان بهتر از قضات حرفه‌ای قادر به درک و حل و فصل دعوای کوچک و مربوط به آب و زمین و دام و امثال آن بودند و طبیعتاً طرفین دعوا را با روابط خاص محلی بهتر و بیشتر می شناختند. پس چنین به نظر آمد که اگر برای حل و فصل این قبیل مسائل و دعاوی از ریش سفیدان و سالخوردگان و خبرگان محلی و مورد اعتماد روستاییان کمک گرفته شود، هم مشکلات مردم زودتر حل می شود، هم از اتلاف وقت و نیرو و هزینه بسیار جلوگیری می گردد و هم کار دستگاه‌های اداری و قضایی سبک و سهل خواهد شد.
خانه انصاف. اساس کار خانه‌های انصاف بر حل و فصل مسائل و دعاوی کوچک از طریق کدخدامنشی و اطلاعات محلی نهاده شد. نخستین خانه انصاف در زمستان 1342 در روستای مهیار از توابع اصفهان گشایش یافت. تعداد خانه‌های انصاف در پایان سال 1356 به 1357 رسید که نزدیک به 19,000 روستای کشور در حیطه عمل و صلاحیت آنان بود. خانه انصاف در حقیقت یک دادگاه واقعی روستایی است که 5 تن قضات آن را اهل هر ده برای مدت 3 سال انتخاب می کنند. اعضای خانه‌های انصاف افتخاراً خدمت می کنند و در نتیجه عدالت و قضاوت رایگان در اختیار روستاییان قرار می گیرد. آیین دادرسی در خانه‌های انصاف ساده و بی پیرایه بود و قضات در انتخاب راه و روش تحقیق و تجسس آزاد بودند و چون همه نسبت به یکدیگر آشنایی داشتند، کارهای مردم سریع و آسان فیصله می‌یافت. فعالیت خانه‌های انصاف با استقبال و توفیق فراوان روبرو شد. این خانه‌ها در نخستین سال فعالیت خود به 18,000 پرونده رسیدگی و آنها را حل و فصل کردند و در پایان سال 1356 تعداد کل پرونده هایی که در خانه های انصاف رسیدگی شده و فیصله یافته بود از 3 میلیون تجاوز کرد. چه هزینه ها که بدین ترتیب صرفه جویی شد. توفیق کار و فعالیت خانه های انصاف تنها جنبه کمی و مقداری نداشت. بررسی کارشناسان و متخصصان نشان می‌دهد که آراء صادره به وسیله خانه‌های انصاف عادلانه، منصفانه و منطقی و عاری از فساد و اعمال نفوذها بوده است. استادان حقوق و قضات بسیاری از این نتیجه مثبت و درخشان اظهار تعجب کردند. اما من که روشنبینی و ذکاوت و شم قوی روستاییان ایرانی را به خوبی می‌شناختم، از ابتدای کار نسبت به نتیجه آن خوشبین بودم. بر اثر همین توفیق بود که تصمیم گرفته شد در شهرها نیز برای رسیدگی به دعاوی کوچک و محلی دادگاه‌های منتخب اهل هر محله و شهر تشکیل شود. این مراجع در سال 1345 آغاز به کار کردند و شوراهای داوری نام گرفتند. آنها نیز از 5 قاضی اهل محل برای مدت 3 سال تشکیل می شدند. فقط می بایست یکی از این 5 تن از میان افراد آشنا به حرفه قضایی و مسائل حقوقی، قضات شاغل یا بازنشسته، وکلای دعاوی و غیره انتخاب شود، زیرا که مسائل و دعاوی شهری مشکلتر و پیچیده‌تر و تا حدی فنی‌تر بود. خدمات شوراهای داوری که غالباً در محل مدارس و شهرداری‌ها و عمارات و ابنیه عمومی دیگر تشکیل می‌شد، رایگان بود. در پایان سال 1356 در 203 شهر ایران مجموعاً 283 شورای داوری به فعالیت مشغول بود که از ابتدای تأسیس بیش از 750,000 پرونده رسیدگی و آنها را حل و فصل کرده بودند. در سال 1356 تصمیم گرفته شد که حیطه صلاحیت خانه‌های انصاف و شوراهای داوری گسترش یابد و رسیدگی به بیشتر دعاوی در مرحله بدایت به آنان محول شود تا در کار قضاوت تسریع قابل ملاحظه‌ای به وجود آید و از اتلاف وقت و هزینه بسیار اجتناب شود. توفیق خانه‌های انصاف و شوراهای داوری همانند کامیابی سپاهیان دانش و بهداشت نشان دهنده برتری راه حل‌های انقلابی و راه‌های متعارف در حل و فصل مسائل اجتماعی در یک جامعه در حال بسط و توسعه سریع بود. در طی مسافرت‌های متعددم به شهرها و روستاهای کشور غالباً از روستاییان درباره خانه‌های انصاف و فعالیت و نتایج کارشان پرسش می‌کردم. پاسخها همه جا گرم و آمیخته با تأیید بود و نشان می‌داد که مردم به آراء آنها اعتماد و اطمینان دارند. در حقیقت فعالیت خانه‌های انصاف دارای جنبه کدخدامنشی و حل و فصل دعاوی به طور دوستانه و خانوادگی بود و از تبدیل موضوعات بسیار کوچکی به دعاوی و اختلافات پیچیده و احیانا سیاسی جلوگیری می‌کرد. تشکیل خانه‌های انصاف یک ابتکار انقلابی و موفق و یک تجربه شجاعانه بود.
مشارکت قضات منتخب مردم در امور قضایی جنبه و جلوه‌ای از سیاست کلی توسعه و تصمیم مشارکت مردم در راهبری امور عمومی بود که همواره بدان توجه فراوان داشتم. بدین سان ما به همگان نشان دادیم که سرآمدان و نخبگان برگزیده مردم قادرند مسائل آنها را حل و فصل کنند و به حکومت عامه جامعه عمل بپوشانند. در حال حاضر همه کوشش کسانی که مدعی حکومت بر ایران هستند بر این است که سرآمدان و نخبگان جامعه ایرانی را از میان ببرند و یا از کشور برانند و تا حدی هم توفیق یافتند. اما سرانجام با شکست روبرو خواهند شد و نخواهند توانست به مقصود خود نائل شوند. ابتکار تشکیل خانه‌های انصاف و شوراهای داوری در زمینه دستگاه قضایی پاسخ من به تاریخ بوده است. فصل ششم، انقلاب آموزشی و اصلاحات فرهنگی، دفاع از تمدن ایرانی و هویت ملی. همه دیدند و می دانستند که من بیش از هر چیز به اندیشه آینده ایران بودم. هم رسالت و وظیفه من این بود و هم اقتضای منش و طبیعتم. مفهوم سازندگی آینده ایران توجه به آموزش جوانان بود. به همین سبب در کنار تأمین بهداشت و سلامت ایرانیان، سیاست آموزشی از اولویت خاص برخوردار بود. به هنگام آغاز سلطنت پهلوی فقط 101 از ایرانیان باسواد بودند. آری، در کشوری که صدها تن از برجسته ترین نوابغ انسانیت چون فارابی، رازی، حلاج، ابن سینا، غزالی، فردوسی، سعدی، مولوی، حافظ، نظامی، خیام، روزبهان، رودکی، شیخ بهایی، فرخی سیستانی، منوچهری، سنایی، عطار، خاقانی، خواجه نظام الملک و پروین اعتصامی و غیره را تربیت کرد، تنها 1% از نفوس خواندن و نوشتن می دانستند و اثری از آموزش واقعی نبود. طبیعتاً آغاز هر کار دشوارتر است و امکانات ما هم محدودتر بود. طبق سرشماری 1335 14.9% از ایرانیان باسواد بودند و از 4 میلیون نفر کودکان لازم التعلیم فقط 1,720,000 تن آنان توانستند در آن سال به مدرسه راه یابند. پس میبایست در جستجوی راه‌های انقلابی برای مبارزه با بیسوادی و گسترش آموزش بود. من قبلاً به این تدابیر و راه‌ها یعنی تشکیل سپاه دانش اشاره کردم. حاصل کار سپاه دانش و کوشش‌های متعارف اداری را در زمینه گسترش آموزش عمومی میتوان در چند رقم بیان و خلاصه کرد. طی 15 سال میزان افزایش تعداد دانش آموزان در مقاطع مختلف تحصیلی به شرح زیر است: کودکستان 1350%، مدارس ابتدایی 560%، دوره راهنمایی 263%، مدارس متوسطه 331%، مدارس حرفه‌ای و فنی 1550%، مدارس سپاه دانش 692%. تعداد کل دانش آموزان و دانشجویان کشور طی همین مدت از 1.5 میلیون نفر به بیش از 10 میلیون تن رسید. این کامیابی بزرگ بیش از همه مرهون و مدیون سپاه دانش است که نه تنها به کار اصلی خود یعنی آموزش بیسوادان پرداخت و میلیون ها تن را از نعمت خواندن و نوشتن برخوردار ساخت، بلکه شور و شوقی وصف ناپذیر نسبت به دانش و آموختن و دانستن در همه گروه‌های جامعه به خصوص در میان روستاییان به وجود آورد. بر اثر کوشش سپاه دانش نسبت تعداد دانش آموزان در روستاها طی مدت 15 سال از 39.4% به 52.8% کل دانش آموزان کشور بالغ گردید که این درصد تقریباً با تناسب جمعیت روستانشین در مجموع نفوس مملکت برابر است. باید افزود که به احتمال قریب به یقین میزان افزایش بودجه آموزش و پرورش در ایران طی این مدت در دنیا بی‌نظیر است. بودجه آموزش و پرورش در برنامه سوم عمرانی کشور بین سالهای 1963 تا 1967 45 میلیارد ریال. بودجه آموزش و پرورش در برنامه چهارم عمرانی کشور
از سال 1968 تا 1972 172 میلیارد ریال. بودجه آموزش و پرورش در برنامه چهارم عمرانی کشور 1972 1977 551 میلیارد ریال. پیشبینی بودجه لازم برای فصل آموزش و پرورش در برنامه ششم عمرانی کشور 1978 الی 1982 بالغ بر 2.5 الی 2.7 میلیارد ریال بود. تصور نمی کنم که در شرایط فعلی تحقق چنین بودجه‌ای میسر باشد. با این حال باید گفت که بر اساس روند آماری موجود در پایان برنامه ششم تعداد دانش آموزان و دانشجویان کشور می بایست به 13 میلیون و 700 هزار تن، یعنی 40% بیش از رقم سال 1357 بالغ شود. سرنوشت این دختران و پسران ایرانی در صورت ادامه وضع کنونی چه خواهد بود؟ منشور انقلاب آموزشی. هدف مهم دیگر سیاست آموزشی ما بهبود کیفیت تعلیم و تعلم، انطباق آن با مقتضیات تمدن جدید و نیازهای جامعه ایرانی بود. برای نیل به این هدف منشور انقلاب آموزشی در سال 1347 در اجتماعی بزرگ از استادان و صاحب نظران تدوین و تصویب شد و به عنوان اصل 12 انقلاب شاه و ملت مورد عمل قرار گرفت. در این منشور تنوع و بهبود روش‌های آموزشی به منظور هماهنگ ساختن با نیازهای امروز و فردای جامعه ایرانی مورد تاکید خاص قرار گرفته بود. همچنین توصیه شده بود که در تمام سطوح و مقاطع آموزشی توجه کامل و مستمر به شناسایی و شناساندن تاریخ و فرهنگ و تمدن ایرانی و زبان و ادبیات پارسی و آداب و سنن محلی و منطقه‌ای به عمل آید. در منشور انقلاب آموزشی توسعه سریع آموزش فنی و حرفه‌ای به موازات مدارس ابتدایی و متوسطه و تجدید نظر اساسی در برنامه مدارس اخیرالذکر توصیه شده بود که همه اینها متعاقباً به مرحله اجرا درآمد. اجرای سیاست عدم تمرکز در مدیریت آموزش و پرورش و تفویض اختیارات به مسئولان در سطوح مختلف اداری و استانها و شهرستانها نیز یکی دیگر از تدابیری بود که در منشور انقلاب آموزشی مورد توجه خاص قرار گرفت. به منظور توسعه و گسترش آموزش فنی و حرفه‌ای، بهره‌گیری از وسایل سمعی و بصری و ترتیب برنامه‌های بازآموزی در خارج از ساعات کار توصیه شده بود. چنانکه قبلا یادآور شدم، ایران در صدد تهیه 3 ماهواره بود که از طریق آنان رساندن تصاویر تلویزیونی و آموزشی تلویزیونی به دورافتاده ترین روستاهای کشور نیز میسر و مقدور باشد. گسترش و تشویق پژوهش‌های علمی اصیل، برقراری رابطه و همکاری میان 18 دانشگاه و 137 مؤسسه آموزش عالی کشور با بخش‌های صنعت و کشاورزی، همچنین توسعه ورزش و تربیت بدنی در همه مدارس کشور نیز در منشور انقلاب آموزشی مقام مهمی داشت. در زمینه ورزش برنامه وسیعی به منظور احداث ورزشگاه‌های عمومی و زمین‌های ورزشی و تجهیز مدارس و ترتیب مسابقات و تشویق و بزرگداشت قهرمانان به مرحله اجرا درآمد که همه دیده‌اند و می‌دانند. برگزاری بازی‌های آسیایی 1353 در تهران که کشور ما در آن مقام دوم را یافت، توفیقی بزرگ برای ایران بود. حال آنکه ایرانی‌ها بر چین و هندوستان که جمعیتشان بیش از 20 برابر ایران بود، سبقت جستند. هدف نهایی سیاست آموزشی ما این بود که بتوانیم زنان و مردانی تندرست و توانا و آگاه برای جامعه فردای ایران تربیت کنیم. زنان و مردانی که قادر به مقابله با مسائل دشوار تمدن جدید و حل و فصل آنها باشند. زنان و مردانی که از حس میهن‌دوستی و اعتماد به نفس و صفات اخلاقی برخوردار باشند. آموزش رایگان برای دانشجویان. در ابتدای سلطنت من، قانون آموزش اجباری و رایگان از تصویب قوه مقننه گذشت، اما کشور امکانات و وسایل اجرای آن را نداشت. انجام سپاه دانش و گسترش آموزش رایگان در سطح روستاهای کشور گامی بزرگ در این راه بود. من آرزو داشتم که آموزش در همه سطوح برای همه ایرانیان رایگان باشد.
به همین سبب اصل 15 انقلاب شاه و ملت اعلام شد که بر طبق آن همه دانش آموزان و دانشجویان در مقابل تعهد خدمت به دولت و یا در محل و وظیفه‌ای که دولت معین نماید از آموزش رایگان کامل برخوردار شوند. این تدبیر مخصوصاً برای دانشجویان بسیار مفید بود، زیرا نوعی بیمه و تعهد دولت در مقابل آنان برای تهیه شغل مناسب محسوب می‌شد. بر اثر اجرای این اصل مجموعاً 7,400,000 نفر از آموزش رایگان بهره مند شدند که نزدیک به 6 میلیون نفر آنان از تغذیه رایگان در مدارس برخوردار بودند. یک سال پیش تعداد دانشجویان ما در دانشگاه‌ها و مدارس عالی کشور نزدیک به 200,000 تن و در خارج نزدیک به 100,000 تن بود که نیمی از گروه اخیر در ایالات متحده آمریکا به تحصیل اشتغال داشتند. پردیس دانشگاه نوبنیاد پهلوی در شیراز و دانشگاه اصفهان که هر دو در دسته ساختمان بود، میبایست از زیباترین و مجهزترین مجموعه‌های آموزش عالی در سرتاسر جهان شود. بیشتر دانشجویان ما علاوه بر آموزش رایگان از کمک هزینه تحصیلی استفاده می‌کردند و طبیعتاً سن آنان اجازه نمی‌داد که بدانند 20 و چند سال قبل که هنوز متولد نشده بودند کشورشان با چه تنگناها و چه دشواری‌هایی مواجه بود و آنچه را که داشتند و در اختیارشان بود کاملاً عادی می‌دانستند. امروزه که من به وقایع 2 سال گذشته می‌اندیشم، گهگاه به خودم می‌گویم که شاید ما در اتخاذ بسیاری از این تدابیر شتاب کردیم. شاید میبایست شرایط ورود به دانشگاه‌ها را دشوارتر می‌کردیم. اشتباه دیگر من آن بود که در سیاست کلی کشور مقام و اعتباری که باید و شاید برای استادکاران، کشاورزان ماهر، ارباب حرف و صنایع و امثال آنها که به مدد بازوی خود کار می‌کردند قائل نشدیم و لاجرم همه به سوی دانشگاه‌ها روی آوردند و مدرک گرایی به کلیه گروه‌های اجتماعی و طبقات سنی سرایت کرد. ما فکر می‌کردیم که باید خود را برای مقابله با عصر صنعت خودکار و الکترونیک آماده کنیم. پس بی حساب در دانشگاه‌ها را گشودیم و شاید توجهی که میبایست به جنبه‌های معنوی و روانی آموزش معطوف نداشتیم. بسیاری از دانشجویان ما فرزندان خانواده‌های ساده روستایی بودند که پدرانشان حتی روستاهای خود را ترک نکرده و به شهرهای بزرگ نیامده بودند. اینها یک باره وارد بهترین دانشگاه‌های داخل و خارج کشور شدند و در شهرهای بزرگ و محیط سرد و خشن آنان به زندگی پرداختند. این جهش در شرایط زندگی خالی از نتایج دشوار و بعضاً نامطلوب انسانی و روانی نبود. گروهی به تنبلی و بیکاری گراییدند و گروهی دیگر به خشونت، اعتراض و فزون طلبی دائم. ادامه این خشونت‌ها در 1 سال اخیر دانشگاه‌های ایران را دچار نابسامانی‌های فراوان و هرج و مرج کرد. استادان مورد اهانت قرار گرفتند و اکنون عملاً همه مدارس عالی کشور ما به حالت تعطیل درآمده است. به عنوان نمونه از 2000 تن افراد هیئات علمی دانشگاه تهران نزدیک به 1200 نفر آنان یا به وسیله کمیته‌های مجهول الهویه تصفیه شده و یا تقاضای بازنشستگی کرده و یا عازم خارج شده‌اند. در این شرایط سرنوشت جوانان مستعد ما چه خواهد شد؟ اگر دانشگاه‌ها تعطیل شوند، اگر فراگیری دانش‌ها و فنون جدید برای فرزندان ایران میسر نباشد، چه نتیجه‌ای جز بازگرداندن کشور به گذشته و توقف پیشرفت ملی به دست خواهد آمد؟ بزرگداشت فرهنگ و هنر ایرانی. من هرگز فرهنگ را مختص گروهی خاص و معدود نمی‌دانستم و گسترش و اطلاع فرهنگ ایران را از مبانی اصلی سیاست ملی و مملکتی تلقی می‌کردم که مخصوصاً شهبانو توجه و دقت بسیار معطوف بدان کرد. نخستین کوشش ما حفظ و صیانت هنرهای سنتی و باستانی ایران و تجدید حیات آنها بود. همچنین توجه بلیغ به شکوفایی فرهنگ و هنر اصیل و نوین ایران معطوف شد. ایجاد کتابخانه‌های متعدد، مؤسسات تحقیقاتی و آموزشی، موزه‌ها،
فرهنگ سراها، برپایی جشنواره‌ها، تشویق نویسندگان و شاعران و هنرمندان همه بر اجرای این اصل تکیه داشت و آنقدر روشن است که نیازی به تفصیل در بازگفتن آن نیست. بسیاری از مردم ایران تصور می‌کردند که هرچه متعلق به گذشته است کهنه و مخالف ترقی و حتی ارتجاعی است. این باور یک نوع بی‌اعتنایی به فرهنگ و سنت و گونه‌ای غربگرایی افراطی در بعضی گروه‌های اجتماعی به وجود آورده بود. مبارزه با این طرز تفکر برای ما از اهمیت خاص برخوردار بود تا ایرانیان به بزرگی و تنوع و جامعیت فرهنگ و تمدن و هنرهای خود بیشتر و بهتر پی ببرند و بدین سان مبانی وحدت و هویت ملی تحکیم شود. در همین دیدگاه بود که به شعر و ادبیات و تاریخ ایران مقامی والا در برنامه‌های تحصیلی اختصاص داده شد. همچنین تلویزیون ملی ایران در حفظ و اشاعه موسیقی ملی و سنتی ایران سهم قابل ملاحظه‌ای ایفا کرد. به موازات این برنامه‌ها به شناسایی و شناساندن هنر پیشرو نیز توجه کامل مبذول شد که جشنواره شیراز تخت جمشید میادگاه نوپردازان هنر جهانی نمونه ای شایسته از آن است. میل دارم در اینجا تعدادی از برجسته ترین شاعران و هنرمندان معاصر و نوپردازان کشور را نام ببرم. نخست نیما یوشیج، بنیانگذار شعر نو در ایران. سپس شاعرانی چون فریدون مشیری، نادر نادرپور، ابتهاج، سایه، اخوان ثالث، سهراب سپهری، احمد شاملو، فروغ فرخزاد، سیمین دانشور، سیمین بهبهانی و غیره. در زمینه هنرهای نمایشی بیژن و اردوان مفید که برادر دیگرشان بهمن به سینما پرداخت، آربی آوانسیان. در زمینه سینما پرویز کیمیایی، جلال مقدم، گلستان، هژیر داریوش، داریوش مهرجویی، بهرام بیضایی، کیمیاوی و غیره. در میان نقاشان و مجسمه سازان بهمن محسس، اویسی، پرویز تناولی، دریابیگی، آغداشلو، ابوالقاسم سعیدی، فرامرز پیلارام، یکتایی، زنده رودی، ایران درودی، پروانه اعتمادی، محجوبی و غیره. بدیهی است که نامهای بسیاری را ذکر نکردم که همه را اهل نظر به خوبی میشناسند. در دوران سازندگی شتابان کشور مسائل ناشی از معماری دارای اهمیت خاص بود. تعدادی از مهندسان و معماران ایران گرایش محسوسی به تقلید از غرب نشان دادند. بسیاری از ساختمان‌های قدیمی و محلات سنتی شهرهای ما متاسفانه به بهانه نوسازی ویران شد و جای خود را به بناهای بی‌هویت و ناهماهنگ با آب و هوا و شرایط محیط و زندگی ایران داد. در این زمینه نیز شهبانو به تلاش برخاست و توفیق یافتیم بسیاری از بناهای قدیمی را مرمت کرده و از تخریب محلات و نقاط سنتی جلوگیری کنیم. خوشبختانه باید بگویم که بسیاری از معماری ایرانی نیز با الهام از شرایط اقلیمی و سنت‌های ملی هنر ایرانی در ابداع سبک جدید معماری ایران توفیق یافتند و به نحوی مطلوب شیوه‌های نو را با خصایص قدیم ایرانی تلفیق کردند.